در روزگاران قدیم پیرمردی با وقار و تهیدست به سختی زندگی خودش رو می‌گذروند، اما دم بر نمی آورد و پیش هیچ کس نمی گفت که وضع مالی خوبی نداره و همیشه در تلاش بود تا صورتش را با سیلی سرخ کنه. از بد روزگار یک شب که پیرمرد بیرون از خونه بود، دزدی به خونش زد و همه لوازم فقیرانش رو دزدید. یکی از دوستان صمیمی پیرمرد که از زندگی او خبردار شد، به منزل پیرمرد اومد و گفت وضع خیلی بدی پیش اومده، الان میخوای چیکار کنی؟ پیرمرد گفت نمیدونم، هر طور شده باید اساسی رو که دزد برده دوباره تهیه کنم. خونه که بدون دیگ و چراغ و اسباب زندگی خونه نمیشه. دوستش گفت کسی رو نمیشناسی که ازش قرض کنی بعد کم کم قرضت رو پس بدی؟ پیرمرد گفت پیشنهاد خوبیه، اما متاسفانه در این روزگار کسی راضی نمیشه که به من فقیر پولی قرض بده. دوستش یه خورده فکر کرد و با هیجان زیاد گفت آدم پولداری رو میشناسم که دستش در کار خیره. اگر از حال تو با خبر بشه حتما به تو کمک میکنه و پولی رو که لازم داری به تو قرض میده. شاید هم اصلا دلش به رحم بیاد و این پول رو به تو ببخشه. پیرمرد دلش نمیخواست پیش این و اون بره و سفره دلش رو باز کنه، اما چاره ای نداشت. کفش و کلاه کرد و همراه دوستش به راه افتاد تا شاید گرهی از کارش گشوده بشه و اون دو با هم رفتند تا به خونه مرد ثروتمند رسیدند. خونه مرد ثروتمند شلوغ بود. پیرمرد به دوستش گفت خیلی خجالت میکشم که پیش این همه آدم از او چیزی بخوام. صبر کنیم تا کمی سرش خلوت بشه تا بتونم خصوصی با او حرف بزنم. اون 2 ساعتی منتظر موندند. در این مدت آدم‌های زیادی آمدند و رفتند. مرد ثروتمند اخلاق تندی داشت و با همه داد و بیداد می‌کرد. بر سر همه فریاد می‌کشید و گهگاه هم حرف‌های بد و ناسزا بارشون می‌کرد. در عین حال دست به کیسه میشد و به کسانی که نیازمند بودند و به دیدنش اومده بودند پولی میداد. دل پیرمرد مثل سیر و سرکه می جوشید. نمیدونست عاقبت کارش چه میشه. دلش نمیخواست از آدم بد اخلاقی مثل او تقاضای کمک کنه. 1000 بار حرفهایی رو که میخواست به او بگه در دلش سبک سنگین کرد، اما نتونست تصمیمی رو بگیره. آخر سر بدون این که حرفش رو به مرد ثروتمند بزنه و از او تقاضایی بکنه، از خانه او بیرون اومد. دوستش به دنبالش رفت و گفت مگر تو منتظر نبودی که سرش خلوت بشه؟ پس چرا یک باره گذاشتی و رفتی؟ تا دیر نشده برگرد. دیدی که بعضی ها به سراغش اومده بودند تا از او کمک بگیرند، دست خالی هم برنگشتند؟ پیرمرد گفت راست میگی. شاید اگر من هم وضع زندگیم رو برای او میگفتم دستم رو میگرفت و کمکم میکرد،
اما هرچه با خودم کلنجار رفتم نتونستم به او نزدیک بشم. خشونت و بد اخلاقی او آزارم میداد. دوستش گفت تو به اخلاق اون چی کار داری؟ چند دقیقه اخلاق بدش رو تحمل کن و با کمک و عطای او به زندگی دزد زدت سر و سامانی بده. پیرمرد تهیدست گفت ترس این دارم که هر وقت به چراغ و دیگی که با عطای او خریدم دست ببرم از خودم خجالت بکشم. من ترجیح میدم روی زمین خشک زندگی کنم و نون خشک با آب بزنم و بخورم، ولی از آدم بد اخلاقی مثل او چیزی درخواست نکنم. از اون روزگار به بعد برای اینکه نیکوکاران را به داشتن خلق و خوی نیکو تشویق کنند میگند کاری نکنید که مردم عطای شما را به لقای شما ببخشند.